چیه؟ این گونی از کجا افتاده اینجا؟ والا ما میکردیم که مغز گلاب از ماشین های باید ماشین جونیا! آقای فیاضی بله حدود نیم ساعت پیش بود من اومدم آشغالامو رو بذارم بیرون هیچی دیدم جلوی خونه آقای پشندی وایسا راننده از تریلی پیاده شد و اومد کنار تریلی آقای پشندی اون از بالای پنجره دید به سرعت اومد پایین سوار تریلی شدم من دیگه رفتم خونم گمانم بار تریلی زمینی بوده اینم از اون افتاده پایین گفتیم اینو ببریم خونم فردا که صاحبش پیدا شد بهش کمک کنید این گونی رو بیارید در خانه بنده چون تا وقتی صاحبش پیدا نشه جز انبار دولته و باید در انبار دولت نگهداری بشه آقای فیاضی چرا قضیه رو سیاسی میکنید؟ باباست یه گونی سیب زمینی دیگه این ارزش رو نداره که ما وقت دولت رو بگیریم شما اجازه بدید من گونی رو ببرم خونم خودم صاحبش رو پیدا میکنم فیاضی منم میگم بهتره چون آقای غلامی ببرم نه امشب خودم رو کار خونه آقای غلامی باشه بهتره آقای فیاضی اموال مکشوفه متعلق به دولته چه میخواد یک گنج زیرزمینی باشه یا یک اثر هنری باشه چه مثل الان یک گونی سیب زمینی باشه شما اگه راست میگید چرا جلوی پشندی ها رو نمیگیرید که تریلی سیب زمینی رو زیاد بوده که کشاورزا از رو زمین جمع نمیشه خواهش میکنم مگه آقای فیاضی مقصرن از روزی که برای اولین بار توسط کنت کوبینو سفیر فرانسه در ایران سیب زمینی به دربار محمد شاه قاجار رسید از آن روز تا حالا مسئله سیب زمینی حل نشد این بارم که دولت اعلام کرد سیب زمینی به اندازه کافی داریم امسال آقای پشندی پیدا شد امسال آقای پشندی پیدا شدن حرفشان این بود که عرض وارد مملکت میکنن ولی به محض اینکه دولت اعلام کرد سیب زمینی به اندازه کافی داریم و به خارج صادر میکنیم همین آقای شروع کردن به احتکار کردن سیب زمینی بله این آقای کمد گوبینو راست میگه دیگه آخه آقای فیاضی این چه وضعیه هفته پیش پسر بتول خانم رفته سیب زمینی بخره یه خورده دیر کرده بیچاره بتول خانم همش دلواپس بود میگم نکنه به خاطر یکی رو سیب زمینی این یه دونه پسر من به داستان خیلی شد بس تو خدا خیلی شد بس تو خدا شما که باشه مقامی رو پذیرفتن خب باید پاسخگو هم باشه شما رو به خدا اینقدر پدرمو ناراحت نکنید اون خودش ناخوشه آقای فیاضی الان یک هفته است که بازنشسته شده بله من یک هفته است که بازنشسته شدم به سلامتی شد آقای فیاضی ولی بالاخره شما یه مقامی توی این دولت که بودی نه خیر من هیچ وقتم یک مقامی در دولت نبودم البته به مقتضای شغلم هر روز وزرا و وکلا رو میدیدم من یک کارمند ساده اونم توی قسمت بایگانی بودم طیبه خانم روی اشتباه تجربه شماها گمان کردید که من یک مقامی هستم ما فردا از این شهر میریم سلامتی شد پدرم یکی که زمین توی شهر دامغان برام به ارث گذاشته میخوام برم و روی اون کار بکنم هوای اینجا برای ریه های من خیلی مضر است دختر یکی دو ساله رو با هم تو این زیرزمینه زندگی کنن خب بالاخره این دختر بیچاره
شد؟ بله. شما لطف کنید کمک کنید این گونی سیب زمینی رو بیارید در خانه بنده تا صاحبش پیدا بشه و بهش تحویل بدید. شش شش ای بای تحویل خانم کجا تشریف میبرین؟ اجازه بدید یک کمکتون کنید. زنده باشی خواهر جون، به خدا دیگه مزاحم شما چه مزاحم از این ننه؟ پس همسایه واسه که کنید دیگه باید در مقابل این گونی تسلیم بشم. عزیزم از اولم نباید حمله میکرد. آره عزیزش میگم اکبر آقا کمک کنید این گونی رو بذاریم خونی آقای فیاض، اونجا که دیگه میتونیم ببریم خونه یه مقام دولتی دیگه میتونیم هر دو ببریم. بچه دارید میرید هیچ کس نباید بره خونه. حالا دیگه میتونم با خیال راحت لااقل دو تا مشت تو دهن این آدم خبری شده؟ خود بله! نه! چرا اینطوری با من نکنی؟ زلزله بیار! ما جمع شدیم اینجا. همین! زلزله؟ بله! حالا کی میاد؟ میاد! همین الان اومد! ماما! این مادر رو خورگونه میاد! بیا منه! خونه! این زمیه هایی منه! آره! خودشه! ها! ببینم! آقا شدی کردیم! باقی چی؟ جواب بدیم! همین بود! همین بود! چیز کسی چی میگه؟ چی بگی؟ پس این کار شما ها بود ها؟ خدای ها! خدای گونی ها! که بونم همه رو جز دیدم! حالا دنیا مافیان خبر! مافیان! آهای دوست! آهای دوست! خدای شد خدای دوست رو پیدا شدم! یه نفر باستی من خبر کنم! ساکت باش بابا، چه خبر تاکت باش؟ بستانش هم تا حالا پنج گونه سیب زمینی نازنی من رو دوست دیدی؟ نازنی ما اگر شما رو پیدا نکن میبینم با شما تو چی داری پچو پچ میکنی؟ نگار من دیوانم چی توی به من کنی؟ چرا باقی هم داری پاس نمیانی؟ آیه بانی ببخشیدا اگه سوء تفاهمی پیش اومده بود این عده اینجا ایستاده بودن داشتن حرف جی میکردن که چی کار بکنن. بله شما که این مقام دولتی هستین واقعا بعید کسی این عده دفاع کنه. یعنی چی؟ خوب باشید چهار تا گونی دیگه رو تعبیر بکنید. آقای آقای فشندی حرف دهنتو بفهم. یه خیالت کن دوست چه دخالت بخونه؟ چه دخالت بخونه؟ راست راست راه میرین احتکار میکنین تازه به مردم هم اتهام میزنین. شما هم کی جاستین؟ آی پسندی باید بدونی که من اصلا با این عده همکاری ندارم. البته اونا به من پیشنهاد کردن که باشو شریک بشین. شبکه سیب زمینی من رو دار شریک اموال من. پس همه گونی ها همینجا پس اونا پیدا بشن سیب زمینی های نازنین من پیدا بشن. سیب زمینی های نازنی ما رو آزم شد. به این زوبت ببینم کجا برین؟ به این زوبت ببینم تو رو خونه بره جا هم نمیدیم. بیا این زوبت ببینم تو چی خواهیم کردی؟ دقایی بچندی بیا این زوبت دیگه اینجا هم کلیس به این زوبت ببینم کجا بریم؟ یه این زوبت ببینم تو چی خواهیم کردی؟ لحظت بیا آقای پشندی لطفاً یه کمی بیاد به راست خودتون. من به راستو چند کاری ندارم آقا، سیب زمینی همو میخوام. دارم میزان سن میدم. چیزی نمیخوام آقا، سیب زمینی همو بدید. سیب زمینی همو خواهد تو سرم به راست خودت خواهی میکنم باید کنم این قرمی بیست. یه گونی سیب زمینی اینجا افتاده بود ما گفتیم بذاریم قایمش کنیم تا صاحبش پیدا بشه. یه گونی نبوده پنج گونی بوده آقا. آقای جنابی بله کجا هستیم؟ آقای جنابی جا
شما بفرمایید چند گونه بوده؟ من که رسیدم اینجا همین یک گونه مونده بود. این چهار نفر هم مال سر گونه بودن. این چهار نفر؟ بله پس دوزای اصلی چهار نفر هم؟ خافه میشی یا نه؟ خیلی خوبی که؟ کجا میری؟ اولا که دوز اصلی خود شمایی که معلومی یه تریلی سیب زمینی از کجا و باجی کجا هم با کرد؟ دوز من آقای فیاضی شما که آدم دولتی به این به اصطلاح آقا نمیگین چرا سیب زمینی ها رو پهلون پسله میکنه ها؟ بسته خانه بسته آره همون خریداری شده همون هم سر موقع به مردم فروخته میشه مطمئن باشید آقای جنابی جان لطفا کمک کنین این گونه رو ببرید تو خونه من بقیه اون عرب تو کلانتری پس شما حق ندارید به اون دست چرا؟ باید چهار تا گونه سیب زمینی دیگه پیدا بشه در ضمن باید معلوم بشه که یک تریلی سیب زمینی به کجا رفت بسیار خوب توی کلانتری معلوم میشه اگر امشب همه تونو ننداختن تو زندان مرد نیستم نمی اون حالا واقعا ما رو ببرن کلانتری باز بی خودی ترسیدی مگه دزدی کردی یه گونی سیب زمینی وسط بوده هنوزم هست دستم بشنم حالا جواب مادر تو چی بدم وا حالا مادر من هیچی مادر خودتو چرا هیچی نمیدی من میگذشتم از این سیب زمینی دزدی به اون بیچاره ها ببینید من امشب 40 سال میشه وقتی 40 سالی شدنه یکی از همکاران میگفت اگر آدم تا 40 سالگی پولدار نشه دیگه نمیشه ولی عیبی نداری بیا درست نمیشه بیبی جان خوب شد 70 کیلو سیب زمینی این وسط افتاد که شب آخر خلاصه با همه هم دیگر باشه آمد چه خواهد افره تو گاز بگیر آدرس بگیری بیا سراغ سرکار ببخشید این عده که اینجا هستن همشون دزدای سیب زمینی منن هم. این آقا هم شاهد ماجرا بود بله بنده در واقع شاهد ماجرا سرکار همه اینایی که اینجا ملاحظه میفرمایید آدمهای بسیار محترمی هستن ایشان هم آقای فیاضی کارمند سابق دولت هستند که بعد از 35 سال خدمت بازنشسته شدند. اینجا اگر دزدی وجود داشته باشه همان آقای پشندی هستن تهمت میزنن؟ شما میتونید حرفاتون رو در کلانتری بزنید چشم کار ما تهیه صورت مدرسه لطفا اگه میشه یه چهارپایه بینید چهارپایه بهتره بنشینید روی گونی شما کی هستید؟ پاپیون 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 یه اسمه؟ بله شما هم جز مطمئن هستید؟ فکر نمی کنم من همین چند ساعت پیش آزاد شدم سرکا میگم شما رو به خدا این درسته که یه عده سیب زمینی رو پنهون پسله بکنن و وقت گیر من و شما نیاد درسته تو خدا مسلمه که نه مادر خب سرکار کار این آقا همینی دیگه یه شما بفهمید بله ما خودمون رو تحلیل کردیم فهمیدیم اصلا سرکار والله همچیره شما که جای خواهر من هست خود این جانب جهت خرید 3 کیلو سیب زمینی هر چه بوده در جیب داشتم پرداخت خب ما هم همینی میگیم سرکار آخ سرکار شما که شما اجازه بفرمایید بس سرکار یوسفی چی قربان تاش بریم قربان به طوری که شواهد پیداست شاکی خودش گناهکاره میگن سیب زمینی ها رو با اتریلی میارم و انبار میکنه قربان اون یک محتکره کار ما تفسیر قانون نیست با گزارش میدیم به کلانتری رسیدگی میشه برای قربان گزارش باید طوری تنظیم بشه که همه چیز معلوم بشه خود این جانب گروه های یکم سفر علی محمدی معروض می دارد به جهت خرید 3 کیلو سیب زمینی اچه بوده در جیب داشتم فضا نمودم تقاضا می شود به این آم رسیدگی فرمان اتفاقا منم امروز بازنم حرفم شده بود میگم که پولا رو چی کار کردی میگه سیب زمینی خرید سرکار ببخشید این خانم ها یه چیزایی تو گوش همکار شما گفتن امیدوارم تحت تاثیر قرار نگرفته باشه لازم نیست برای مجری قانون تعیین تکلیف بکنید بهتر ساکت باشید
من که چیزی نگفتم. سرکار بشین آقا. بله. سرکار شما بیا اینجا این گزارش رو بنویس. منم اینا رو برای رفتن آماده می‌کنم. رفتن؟ متامین ردیف یک به اضافه متامین ردیف دو همونجا جمع بشن. شما که شاهد شاهی هستید اونجا. سرکار خانوما این طرف سریتا خانوما این طرف چیکار کنی چی برو اونجا باید سریتا وای مولا دیدی شب تولدت چی شده برو خیال راحت باش من عادت دارم زود بر میگردم مواظب خودت خانوما سریتا چی چیزی از دهنت نخوره میگردم من مواظب اکبرم هستم بفرمایید همه اینا رو باید در هم ببرید زن و من با هم همه چون با هم همکاری داشتن تنگه تکیب نکنید خانوما لازم نیست به کلان کاری خیلی ممنون سرکار دفعه آخرتون بشه آقای پشندی به پلیس دستور میدید شما چرا رفتارتون یه دفعه تغییر کرد؟ تغییر نکرده پلیس حافظ قانونیه که مردم راحت باشن بی بی به قربون این پلیس بشه ایشالله سرکار میشه منم همراهتون بیام برای چی بیاد؟ میخوام بدونم آخرش چی میشه آخرش معلومه این چهار نفر آزاد میشن این دو تا هم نگهدار شما چیکار هستید که فاند میکنید چه من که اعتباری نداره ما فقط گزارش دادیم گزارش سرکار گزارش آماده شد خانم ها لطفا برم خونه ما میریم خانم سرکار شما اینجا مواظب این بودی باشی با من یه ماشین میبرستم بیرون سرکار گزارش خوبی تهیه کردید یام خب دیگه بهتر را بیاد بله سرکار جون منم میتونم همراهتون بیام ننیم مامان اگه تو میری کلانتری من میرم خونه بخواب برو قربونه زیرم برگردی بابا برگردی همون چه گفتم مردا میان زنا میمونن بله بفرما اجاره کنید کار بکنید بریم زودتر همه آنها را به کلانتری میبرند اما هیچ کس در این شب به یک زندگی که شروع نشد نیندیشید. زندگی کمال و مینا، آن دو به چه می اندیشند؟ این نور از کجا اومده؟ این نور نمایش تولده. وقتی که خوینین از عثمانی خداحافظی میکنه. تو فکر میکنی تا سال آینده من بتونم از این زیرزمین بیرون بیام؟ آینده از آن ماست. منم کار میکنم. در این شب نتونستم با تو صحبت کنم برات نامه میدم به یاد امشب تابلوی سیب زمینی خورها اثر ونسان ونگوک را برایت میفرستم ونگوک یک نقاش